پس از تجاوز نظامی ترکیه به حاکمیت سوریه، این بار رئیس جمهور ترکیه در فکر لشکرکشی تازه به خاک عراق است. اردوغان در تجمع طرفدارانش در استانبول بدون اشاره به اینکه حضور نظامی جدید به شمال عراق با هماهنگی بغداد بوده است یا خیر گفت: همه دنیا بدانند عملیات سپر فرات برای نجات سوری‌ها از تروریسم است و امیدواریم این عملیات در خاک عراق هم تکرار شود. البته هنوز دولت عراق پاسخی به ترکیه نداده است، اما کارشناسان معتقدند عملیات نظامی ترکیه نه به منظور حمایت از عراق در جنگ با داعش، بلکه برای نجات تکفیری هایی است که این روزها تحت فشار نیروهای عراقی آخرین نفسهای خود را میکشند. اردوغان لا يحق له من طرف واحد ان يقرر. اردوغان حق ندارد یک طرفه در مسائل منطقه تصمیم گیری کند. هر گونه دخالت نظامی ترکیه در خاک عراق و به هر دلیلی که باشد حتما بی پاسخ نخواهد ماند. 22 روز پیش نظامیان ترکیه بدون هماهنگی با دمشق و به بهانه جنگ با داعش به شهر مرزی جرابلس سوریه یورش بردند و این شهر را در اختیار تروریست ها قرار دادند. ترکیه این دخالت خود را سپر فرات نامیده است. تدخل الترکی الفاضح فی الازمه السوریه. دخالت گستاخانه ترکیه در خاک سوریه اگر بی پاسخ باقی بماند اوضاع منطقه را پیچیده در خواهد کرد. اظهارات مداخله جویانه اردوغان در حالی تکرار می شود که مشکل حضور نظامی ترکیه در شمال عراق هنوز میان دو کشور حل نشده است. فاضل علی، خبرگزاری صدا و سیما، بغداد.